هنوزم وقتی میخوای بری ندر می از این گیت های خز میسازی؟ خب نساز دیگه، واقعا خز شده. بیا بجاش اینی که بهت میگم بساز. حالشو ببر. اولین کاری که باید کنی اینه که وارد ندر بشی. میتونی از این چوبای کریسمون بزن، یه 2 استک بزن، چند تا هم ندراک بردار، برگرد که بریم شروع کنیم. با ندراکایی که داری 6 تا رو بذار، 1 2 3 4 5 6. این 6 تا رو 6 تا اکسیدین بذار، دوباره 6 تا 1 2 3 تا 4 5 6. اینو بیاریم بر اینو بیا بالا. اینو تا اینجا نگه دار. از این چوب خوشگلات پشت دروازه رو کامل ببند. یه ستونم برای جلوش میخوایم. حالا اینجا یه بلاک بذار، روش یه دونه ندراک بذار، برو بالا. بیا روی سقف. اینجا هم بذار، ردیف پشت رو بذار، اینا رو روشن کن. یه دو تا بلاک ندراک اینجا رو بذار، روشنشون کن. اینجا روشن کن، اینم روشن کن، اینم روشن کن. برو این بالا رو با کندل خوشگل کن. تراکتوراتو بردار، بزن ببند بزن ببند بزن ببند بزن ببند بزن ببند. و این بالا رو خب خیلی قشنگ کن. حالا روشنش کن، گوشه هاشو یه فریم خوشگل بده با این چوبات. تموم کار. اینم از این. حالا بگو ببینم این قشنگ تره یا این دروازه پیزوری؟ لایک یادت نره.